خداوند به زبانی صحبت میکنه که همه ما میفهمیم. چشم ابرو صحبت میکنه. قول مولانا صاد چشم و نون ابرو جیم گوش برنوشتی فتنه 100 ابرو. این حروفت شد خرد باریک ریس. نسخ میکن ای ادیب خوشنویس. نزد آن که جانش در تجلاست همه عالم کتاب حق تعالیست. شما عالم رو کلمات و آیات الهی بدونید. درخت یک آیت بخونید، درخت، ابر رو بخونید، خورشید رو بخونید، عکس جمال خودتون در آینه ببینید، بخونید. سوی شما نوشت او بر روی بنده سطری. هر کس میاد جلوتون میشینه یه چیزی خدا نوشته که اینو بخون. اینو بخون. من نوشتم سوی شما نوشت او بر روی بنده سطری. خطخوان کی از اینجا این سطر را بخوانه؟